فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بماند. المستعان و الیک المشتکا، غیر از تو آخر کسی رو نداریم خدا. کی میشه بیاد دوای غم و درد ما؟ بگو الغوث الامان العجل صدا همشین ماشالله الغوث الامان العجل العجل